از دانشگاه بگم. 2 روز از دانشگاه گذشته بود، با یه نفر دوست شدم، با یه لباس خاص و با یه کیف سامسونت. بعد با هم رفیق شدیم. بعد که رفیق شدیم گفت تو خونت کجاست، کار و زندگی چیه؟ گفتم والا ما هیچ کدومشو نداریم. گفت یعنی تو خونه نداری؟ گفتم نه. فردا اومد گفت برات خونه پیدا کردم. دوست من دکتر علیاصغر میرزایی، استاد تاریخ هنر الان. آقا رفتیم سیمتری جی ایشون یه خونه برای ما پیدا کرده بود، مایی 1400 تومان. با این اتوبوس‌های 2 طبقه با خود آقای میرزایی میرفتیم میومدیم. درس ما شروع شده بود که اونم 2 نفری گرفتیم که باید کرایش نصف میشد. بعد خوشبختانه اون موقع دانشگاه یه پولی هم به ما میداد، یعنی یه شهریه 1600 تومانی یا 1400 تومانی به ما میداد که نصفشو میدادیم کرایه خونه، نصف دیگه‌ش هم بالاخره کمکی بود. دوره دانشگاه هم از دوران بسیار با ارزش من بود و واقعا میتونم بگم که چقدر خوب شد که رفتم، چون مطمئن بودم اگه نمیرفتم این دوره منو کار میرو بود، یه جای دیگه میرفتم با همه عشقی که به نقاشی داشتم. میتونم بگم موثرترین استاد من آقای رویین پاکباز بودن. مبانی رو من با ایشون گذروندم بدون اینکه زیاد متوجه مفاهیم حرفاشون بشم. عاشق خودش بودم. بعدم گوش میدادم، میرفتم کار میکردم. بعدم گفت ذاکری خیلی خوب شده. 2 تا مبانی با ایشون گذروندم و تاریخ هنر خوشبختانه باز با آقای پاکباز داشتم. 2-3 دوره ای از بخشای نقاشی را با آقای پاکباز داشتم که مجموعاً میتونم بگم بیشتر از دانشکده پی بردم که چقدر اینا میتونه مؤثر باشه و خب الانم جوری توی تدریس خودم اون دیدگاه ایشون مؤثره. آقای شباهنگی بود که من واحد تصویرسازی رو باشون، با این که رشتم نقاشی بود علاقه‌مند بودم باش بگیرم. استادای مهمی هم بودن که هیچ موقع جرئت نکردم باشون کلاس بگیرم، فقط تماشا میکردم. آقای مرتضی ممیز یه جوری کاریزما و اون ترسناکی که داشت، بچه‌ها ازش میترسیدن به خاطر اون صراحت بیان. فقط بعدن که دانشگاه تموم شد یه سفر چین باهاشون رفتم و فهمیدم چقدر اشتباه کردم و ایشون چقدر جهانشون نرم لطیفه ولی فضای بیرونیش خشن بوده. ما هم کلاسی‌های شما هم دوره‌های شما کیا بودن؟ آقای میرزایی بودن، فرامرز توحیدی که باز از نقاشای خیلی خوب بهترین نقاش کلاس ما بود. آقای حسینی راد بودن. خاطرات زیادی دارم با بچه‌ها بودن، نمایشگاه گذاشتن، جدی کار کردن. ما همون دوره من و آقای میرزایی و آقای توحیدی بدون اینکه کسی به ما بگه، بدون اینکه جزء دروس دانشکده باشه، ما رفتیم از طبیعت شروع کردیم کار کردن و با قلم هاشور یه سری منظرهایی طولانی مدت ما میرفتیم طبیعت کار میکردیم که موزه هنرهای معاصر، مشهد، رشت، ما از اینا نمایشگاه گذاشتیم. یعنی خودمون تو فضای خودمون تلاش میکردیم که فعال باشیم. دوست دارم از آقای شروه یادی بکنم. همچنان ایشون آدم حمایتگری بود. یادم حتی از اون ور خیابون رد میشد میدید میومد میگفت راستی اون قلم آشور رو خریدی؟ میگفتم میگه آها یه جا داره میفروشه برو اونو بگیر. یا فلان چیزو میدونی تو فلان کتاب اون جمله اینو میگه. یعنی اصلا این آدم مثل که تعهد داشت که به ما یه چیزی یاد بده، اون چیزایی که تجربه میکرد. یادم یه روز رفته بودم اتفاقا با همین قلم آشورا تنهایی توی کن یه کار طبیعت کار کنم. زمستون بود، سرد، رو برف نشسته بودم. ای سردم میشد، بلند میشدم، تکون میدادم خودم مثل فیلم دونده، فریادی میکشیدم، دوباره میشستم. تا غروب من این کارو تموم کردم. یکی از کارهای خوبم هم شد. غروب که تموم شد بودم یه آقای داره رد میشه با یه کلاهی سشتی ارزشتم آقای شروه است. رفته بود طبیعت کار کنه، میرفت کن، طبیعت کنو کار میکرد، مجموعی از منظرها. اومد کلی از این کار خوشش اومد، خیلی تشویق کرد.
هفته بعد دیگه ما شدیم همراه آقای شروه. دیگه ناهار رو برمی داشتیم. اون دوره با سعادت من واقعا که دوره می رفتیم کن. دیگه ایشون به دقت تمام همه چیز میخواست اصولی، منم حالا یه مقدار غیر اصولی. دیگه با هم یه دوره کار میکردیم. یکی از خاطرات خوب من آشنایی و دیدن بارها و بارهای آقای شروه بود. سال 69 لیسانسمو گرفتم. با وجود اینکه فضای دانشکده یه جوری بود که میشد رفت کارا رو تو دفتر اونجا چی نمره گرفت، دوست داشتم که جدی کار کنم. دوباره رفتم زادگاه، موضوعم زادگاه بود و شروع کردم به کار کردن و اومدم اونو به عنوان موضوع ارائه دادم. فارغ التحصیل شدم. همون موقع هم کار میکردم. منتها به لحاظ شرایط اقتصادی من کار گرافیکی شروع کردم. من سال 68 و 69 تو دفتر اثر با خانم مهرو نوناهالی دفترشون کار گرافیک انجام میدادن. تو این ادامه بود که در نهایت یه شغلی پیش اومد که منو به عنوان گرافیست خواستن. واقعیتی که در دوره سال 68 69 70 هنوز هیچ فروش آثاری از نقاشی شروع نشده بود. ما باید یا میرفتیم یه کار جنبی انجام میدادیم یا تصویرگری میکردیم تا حدی بود، یا اینکه تدریس میکردیم. یه جورایی من کار تدریس هم شروع کرده بودم. بعد تو اون دوره من چون میخواستم ازدواجم بکنم، در نهایت رفتم شرکت ایران خودرو و توی بخش گرافیک اونجا مشغول شدم. جایی بسیار سخت، جایی که اصلا با روحیه من سازگار نبود، جایی که من همیشه دوست دارم 9 صبح 10 صبح برم اونجا، با 6 و نیم کارت میزدم و صبح با سرویس های اتوبوس میرفتیم اونجا. 10,000 نفر هوا تاریک پیاده میشدیم، نفری یه پلاستیک دستشونه توش صبحونه است، یاد رستاخیز، یاد نمیدونم قیامت میافتادم. تو تاریکی یه سری اشباح 10,000 نفر تو دل هم میلولن که برن کارشون رو شروع کنن. و من اونجا کارم رو شروع کردم با کار گرافیک و سال 70 بود ازدواج کردم. سال 70 که من بینال شرکت کردم 16 نفر برنده شدن و جایزه‌ای هم که برای این برندگان این بینال تعلق می‌گرفت سفر به چین بود. در کنار آقای مرتضی ممیز، خانم صابری همسرشون، آقای حمیدی، استاد ضیاپور و آقای حسینی. مجموعاً سفر پرتجربه‌ای بود، به خصوص بودن با این انسان‌های اساتید با ارزش. و دیگه مشغول کار شدم، درگیر زندگی شدم. نقاشی یه مقدار کمرنگ شد، باید کار میکردم. بیشتر درگیر گرافیک شدم. مدیر هنری پروژه سمنت شدم تو اون زمان و مدیر نمایشگاهاش بودم. تا سال 70 درگیر اون کارا بودم. در حین کار در اون دوره سال 76 یا 7 من فوق لیسانس قبول شدم، رفتم دانشگاه تربیت مدرس. پروژه‌ای که اونجا گرفتم، بازگشت به کودکی در نقاشی معاصر، با لطفی که آقای حسینی راد در حمایت از من تو این پروژه انجام داد، کاملا از این دوره به خاطر این پروژه‌ای که دادم راضیم و شروع جدیدی شد تو فضای نقاشی من، چون چند سالی من فضا مثلا نقاشی کودک بود. سال 80 دیگه دیدم یه دهه کافیه، گفتم میخوام از این شرکت بیام بیرون. از یه جای دیگه به من یه شغل مدیریت دیگه ای رو بهم دادن. گفتم یه هفته صبر کنین، من فکر کنم ببینم این وسوسه بزرگیه، حالا بیرون نمیدونم چیکار باید بکنم. اونجا همه چی معلومه، مدیریت من معلومه، پول من معلومه، ایدی من معلومه، پاداش من، سفری خارجم معلومه. و بعد از یه هفته رفتم گفتم نه، من دارم میرم. من کار حرفه‌ای نقاشی رو بعد از ایران خودرو شروع کردم. یعنی یه بهایی دادم براش
و آبرومو در اون کار گذاشتم. اولین مشکل من دغدغه مالی بود و اینکه چگونه این تعادل ایجاد کنم. یعنی جایگاه پدری من بود، مسئولیت‌های زندگی من بود، به اون باید پاسخ بدم و از اون طرف هم نمیخوایم به هر کاری تن بدی. یعنی اگه یه شغلی رو بهت بدن نمیخواین قبول کنی، میخواین یه شغلی رو انجام بدی که در راستای نقاشیت باشه. خب گیرت هم نمیاد. که من احساس کردم که تنها کاری که میتونم انجام بدم که از من برمیاد، بلدم و توش صادقم، درس دادن بود و برخورد با شاگردا بود و احساس میکنم صادقانه این کارو کردم. بنابراین یه جوری مسائل معیشتی خودمو با حضور توی دانشگاه، تدریس کردن، درس دادن گذروندم. ولی نمیخوام اغراق کنم. همه وقتی نقاشی که حضور داره نقاشی میکنم، التیام بزرگ به سراغ آدم میاد و خود اون جهان نقاشی آدمو حمایت میکنه.